به یاد موی شبرنگی تو شب را تا سحر بردم. ننالیدم اگر چه عمری بلبل را به سر بردم. سرم در بستری گویی در گرداب می‌غوطید. نگاهم تا سحر در شعله مهتاب می‌غوطید که شاید در لبی دریا تو را یابم تنی تنها. بگویم با لب خاموش در گوشت دلم را، داستانم را، سپارم در ته بالی تو جانم را. چه لطف است این که ناگه آمدی در خواب شیرینم، نشستی در برم بالینم، سفیدی یافتی در موی مشکینم. تو را چون طفل بوییدم، تو را چون طفل بوسیدم. تو خندیدی، ز لبخندت سحر آمد. پری گشتی پریدی، از سرم رفتی، و مثل خواب از چشمی ترم رفتی. ز جا جستم که از پشتت کنم پرواز، برارم با فلک آواز. ز خود رستم ولی دیدم مرا در پای زنجیر است. صدا برخاست از زنجیر طلایی، مگر آواز زنجیر است یا آواز تقدیر است؟ برفتی ماند افسانه، همان بالین همان خانه. توی و شبهای مهتابی، من و شبهای بیخوابی.